خب بریم به قرن 15، به دورانی که ابریشم از شمشیر هم قدرتمندتر بود. این داستان درباره اینه که چطور یک کالا توی یه دنیای پرآشوب تعریف قدرت رو عوض کرد. اون موقع اروپایی‌ها چشمشون به ثروت‌های افسانه شرق بود و قدرت‌های شرقی درست وسط دو تا ابرقدرت نظامی اون دوره گیر کرده بودن. سلسله‌های قرقویونلو و آقویونلو با یه تهدید جدی برای بقا روبرو بودن. سلاح اونها چیزی بود که هیچ ارتشی نمیتونست باهاش رقابت کنه. ابریشم. ببینید، هر بسته ابریشمی که از تبریز فرستاده میشد مثل یه نامه دیپلماتیک به دنیا بود. اولین حاکم جهانشاه قرقایونلو کار رو با امن کردن و نظم دادن به تجارت شروع کرد. و این نقل قول به خوبی نشون میده که سیاست‌هاش چقدر جواب داده بود. پس نکته کلیدی اینه، همین ثبات تبدیل شد به بزرگترین سرمایه و قدرت نرم اونها. اما داستان اینجا تموم نشد. جانشینش اوزون حسن یه فرصت خیلی بزرگتر رو دید. اون فهمیده بود که فقط امن کردن راه‌ها برای قدرت گرفتن طولانی مدت کافی نیست. برای همین به جای جنگ تمام تمرکزش رو گذاشت روی استراتژی اقتصادی و سیاسی. پیامش برای اروپایی‌ها روشن بود، یه دعوت مستقیم برای تجارت. همین یک حرکت یه محور اقتصادی کاملا جدید ساخت که شرق و غرب رو از طریق آذربایجان به هم وصل می‌کرد. و نتیجه استراتژیش کاملا موفق بود. تبریز دیگه فقط مرکز تجاری نبود، قلب سیاسی منطقه شده بود. در واقع ترکمان‌ها قرن‌ها قبل از اینکه این اصطلاح اصلاً وجود داشته باشه، استاد قدرت نرم بودند. اونها از ابریشم دقیقاً همون استفاده‌ای رو می‌کردن که کشورهای امروزی از با ارزش‌ترین منابعشون می‌کنن. ابریشم تبدیل به یه ابزار سیاسی قدرتمند شد، ابزاری که بهشون روی قدرت‌های بزرگتر نفوذ میداد. حاکمان تبریز خوب میدونستن که نیاز اروپا به ابریشم بهشون یه قدرت سیاسی فوق‌العاده میده. داستان اونها یه درس همیشگی درباره ماهیت واقعی قدرت به ما میده. اونها نشون دادن که قدرت نظامی تنها راه برای رسیدن به اوج نیست. این نگاه اقتصادی از تبریز یه مرکز واقعاً جهانی برای تجارت و فرهنگ ساخت. خب این ماجرا یه درس عمیق برای امروز ما داره. هر نسلی باید ابریشم خودش رو پیدا کنه. و این تاریخ ما رو با این سوال مهم روبرو میکنه. ابریشم امروز برای آذربایجان و تبریز چیه؟ من حسین علی محمدی هستم و خوشحال میشویم نظرات، دیدگاه‌ها و پیشنهادهای خودتان را با ما در میان بگذارید. کمک کنید صدای بارش سسی را به گوش دوستانتان برسانید. بارش سسی سیزین سسی نیست.